بابا معمول رسیسی معمول بده من خرابی چی؟ کدوم؟ کدومه؟ آقا برو سر معمول بده مردم نزن گزارش دونه ایده هاشه یه هم فیلمش یه هم پیامش یه هم زنجرش نه مهران رفت قسمت رو ایشا درست خراب اشتباه چه ولی جوان رفتاره تو خرید دیگه نردمون خود گفت این وحشی چی به دیواره یا بیا بالا وحشی لا اله الا الله خدا یفته و خیر بیارش آه چلوم که از صبح تا حالای صد بلا زنگ زید آرون نامه مال اما خیلی مخر من تم بلا زنگ زید شیر معرض بیا اپراتور سکن 1 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا 6 تا 7 تا 8 یه 8 بلا فقط زنگ زید در مغزم پیچه پیام میده یه هم پیام هدش یک آش سیب بپزم سلام فکرات کردی محسنم چرا جواب نمیدی هیگام بلش کن اما انگاری هویل کن نیست برا تابره بینه چه بشون بکنم اون رو فقط یه چی بلای سخت داری بیارم که بیاد اعتماد کردن پیامد ایران برام نشونیدم دقیقه عصبانی کردن اصلا ده اما ده چکنم هر رو ده معموله لامنش ناصر جلان امیر شعوری مش آدم مزخرف بیا در بنا بیا بطاطا
باز کن در باز کن خانم در باز باز کن در باز کن در باز کن خانم در باز کن در باز کن خانم در باز کن خالد سيدي خدام ليش كده انت برا ممكن مكارش انت انت بديش کارت بس انت معمول بعد من خرابی چی کدوم آلن ماما کدومه برا سلام معلوم نزن سب خاله معلوم. گفتم بزن یه خاله خرابی داری خراب کردی یعنی چرا کرده فاطمه تو دونی دوره بهتر چی برا سلام معمول موسى على بليسي شو ما يبني ما بليسي على بليسي ولا ما تعمل بيش دو ما تقوم بيش خرابی رایی دستی تو هم جشتی هو موسى لا يعرف كل خطأ يا حارس بابا كل خطأ بیا سکوی شما یه دیگه می تعمیر از این گوشیمو بنا تعمیر از این همه پایانی شما را تنی برا سلام پیامبرش موسم پیانده ها دروی کنه دایو تو خرج چی درو همه جواب بچه ده فجر تا چردی یا گفتم یا نانا بیاد پاپا عروسی کنم نانا دوار کنه هاي دروي کنه بامونه خم برا سلام برا آقا مزاحم ساعت حاکمش من همیه دانشونش بده کو نشانه بده همسه خاله برا سلام پایه کسی یه چند روز کرد هی یا هی او درونه و دین خون چه دی علاوه دین که بس سیتی من اگر درونه بیتو زندون نیوسی بگه خب از چند روزه ستاری با چشم تا هر بشه هر رو بزنم گام خراب کردم قرار نیست ده اصلا ایسراف زنده ما نه ایشان ایران زنده ای دوباره کوم چی یادم داره یه ستار روز یه سر یادم داره واسه ها دروی کنه ماشا خم خم دروی کنه ایگنا رو دور حالو میخوام بدونم من میخوامش باید وقت خاص داری چی؟ ها من خواستم آیا دور نکو خفشی کنه حسین و ببین به هر چیزی بهتر خود هی گوخری نکن ببین نمیشه تو چرا نه عادت شدی بیلی بعد خیلی برو. خوبی این سمعت تا هاي دروي کنه خم خاله سیسی دروی کنه برو نمیشه تو چرا نمیشه وای بدیدم یا بچنا در من برو هیچ کس اون آتا مزان ایمانی بود چه باشه بکنم خاله هم فیلمش یه هم پیامبرش یه هم زنجرش چی؟ بیا همه هستی یه همه هستی کرمی خاتنه بسونه خمیر کشمه قرد ها هیا هر زمان تزانم میبویه بیا یه هم فیلمش که اپراتور مجرم باز هیچی مگو فان هیچی مگو یه چیش ایبینیش یه خش سر دیواره یا بیا بری یا سیسه یا اگه بیا همی بامو عروسی کن نونم دوی میخوام و زور یا دوری نفیدم من نیخوامش یعنی چی مزاحم کیو بیده باره نانم راستی بیالو راستی گم بپیر راستی گم نامه هم نوشت فاطمه هم نامه ندید که دست خط محسنه فیلمش هم نشون میده محسن کارمنی من باور کنم سیکنه خب حالا چی مزاحم کی بود ها چی مزاحم کی بود من مثلا دست زنده ای ببرداری راست تونه من دست زنده ای ببرداری
کنی خاله ولم بکن ولم بسونه فقط سراغ و تیره چینه مهراب را قسمت و ایشا دراز کراش که ولی جوان با دور میچنه یعنی حالا مصری خاطر نبستونه دای اومد گفته ولی ما گفت نیخوام آخه چقدر بد شد گفتی نمیخوام نه دل واسه تو تنجابی واسه چی من که تفیل مله نشون داری بدون من حوصله نارم هر روز برم یعنی تازه چه رایان چلا داری پیاونگا بازم تو زاده بچش زالت تو بکشم هرچی روز معمولی هر دوریه بتوی من چه مرجته اقا مصنع دیوان خیامالا های جاو نیو خاله باش گفتم برا او رو گم راسی دوی دیگم او هم برتر اینی چی میام ایرو محسن زنزر همه چیگن مهیر چی نچردم تو منم معموله در کارتی دوری هستن سن یا بیای سر موازد و برای معمول دوری در کارتی دوری الان فیلمش رو بالا چی بله سکو جوی آدم احمق بیشعور بعد سلیقه ای که مصراف خلاصه هر در دبا بالت بی سلیقه خواهی بی سلیقه بیره زنده میکردم یه فیلمه که اپراتور به هم جرو سکو ایره کرمره چه عمره مدرسه حالا داشته بو خب یه وحشی چی به دیواره یا بیا بالا وحشی است وحشی معلوم چی است شار دوتات نبود خدا انت شور پرمت چه شاری دارم بیا گلاورده گل می گلا اوستی آدم خود می خود اسمته می گلا دو وقت چی باور سی تو سکو خوسه باورت چه حالا چی سنه نه من اصلا نیخوام رخت نبینم زیده شیده شفته بچه خدا میره در روانی را چی روانده است ها؟ در روانی را تو رای محمد سینا رای فیلم الاس الان چی بگم یا بسو و خلکو هر جان یعنی چه مامان بدی میره جانو چی پانی جانو مستابسی با خیلی سر هر درد بفهم دار یا بلند
میتونیم ما اصلا داریم رخت محسن ببینیم که ما بیاد وای کسی که یادی داری یا قرص یا قلبی هلینی خواهد نبردی خواه چه؟ تناغی و حسابتی رسم وحش ولش کن وای دیگه مثلا بچه خود علیه وحشیه هیچ وقت وحشی اصلا برداشت. مشخص بکو باقاش برای که باهش رو و مردش میام میره تو حمله کنینم نیپاشین حال رو نه که خیلی با آرامش الهی بمیرم ولش کن بله هرچی با همچین آمدی سلامه کنی خدا خششی اگر افشین هندی و باشی گوشی یه چطور آدمی که نیا بسونه من هر دلم میخواد نزد. رو اگه اون بسته بیام ها اگر افشین ندیم دونه باش من هر دلم میخواد ندل میخوام محسن کنسونه ندل میخوام افشین رایی چی خود چی گوهی بخره خیلی چفمه تو براتا ببرین خوبی هرچی دقیقه هی میره من آدم والا ما همه چی دیم نمیسیم شو میده ما این سمر رو اونه همسایم ما الهی بمیرم تا زنجون آی دادا بالا کشتلا Facciamo la salsa di cuscino. Ho provato il cuscino tetto ne avevamo hazırlı. Zine hamsayımız hazır. Kazandı işte. Aynı sarı. الو سلام اسم خوبی؟ اومد بلمانشا؟ با عجله داشتم که یک کار پیش اومد حالا هم یارمش باید دست در نکنه باید آزد حالا هم خدا او گوشی نبیا او گوشی فیلمر میشه بفته طبعا ما اینه بیارم ما این اولین بهتره هرچی گم بیا تو نیاری خوابوزی وای مرگم دستیمو همین که محسنه کردم از این حرفاش خیلی بابا فهمم با هیچ که شوخی ندارم خدا شاید از این باید چی کوچکترین چیزتون زوم کنم یه زنم بیچه سنخم کنار ویرم اونه طول نشستم هر روز یه چیشیا تا ایمان به ایمان دست استنام یردش محسن دویشه حتی نانا من کوب ربرات چی بگو آقا کمکم کنی حالا هیچ که نگیر آیم بند نبود سر اون پیچی از بحثی و ورزن باید زیده نو چندی زیده Yaparım. Zulüm ya. İgin reşita biçerdi. Burayı hiç Muhsin ne yapayım? Tahir her gün buna parçan döştün mezeyim karım. Derdi man mizan doğrayım bugün. Yapacağız. Muhsin Evazi. Sıram
من ریاده همش درایده به من این کارا نکردم گو خطی کردیم آبروم از سر رعایت هر موقع دلتی خوابیه هر موقع دلتی خواب رئی görsem diyorsa zevk kefşirno. Ama ne kızı. باید بذارم دمیونه تا به چنده بگرسم حالا حاضر بار نیره چه بگو چه رو رحیم گو سر نخوره باز نمیگه من نبیام همه بیام خرابی اما هیچی شانس نوردم تا بینم محسن سترخا آزاره دیسته بگه 100 میلیون هم داده نه حافظه های خدا نه سکنم ریم اومد سی پایا فرصت ده من رو گله وردم از دون نیخام حالا زندگی رسام نه چه بکنم ریم هم میده زنگ دنبالش و او همه حرفی چه وزیرم ریم زنگ بزنم
اما غرورم بشکنم دوباره زنگ و رحیم زنگ زنگ من خود جواب نداد محسن اخی چه و میکن من یه آدم چقدر طاقت داره خواهد خسته بود قبلا دنبالم کار زندگی قبلی خونم موسیقی درد سرای لنار من باید کارگری کردم بس خمید روردم بس در ذهنم آروم واسه میگه دوباره نایم فهمت ساعت داره فهمت کرده حیاسه دیوار میآوری من چای کسی دارم سده یاوری گلی یاره نامه نویسه بیمالا نشون شدی من میگه دیرو کنی فهمت در شاهد اینی کوری برام خواه اپراتور آخزان باسا فیلمه دادم اگه دیرو کنی خطور باید نسریت خیلی منه گفتی پیسی که آن گاه سرچله ماسن آن رو کردن نبود